سلام با برنامه روزنامه روزنامه از دنیا ترکیه خوش آمدید به این برنامه مهمان ما است آقای لال محمد لامه کاندید دکترای کاندید دکترا و پژوهشگر و پژوهشگر روابط بین الملل آقای لال محمد لامه خوش آمدید تشکر سلام باشیم آقای لال محمد لامه فعلا وضعیت کنونی افغانستان از لحاظ سیاسی و امنیتی در چه وضعیتی هست؟ نام خدا عرض سلام ادب دارم خدمت شما و تمام بیندگان روزنامه شما متاسفانه وضعیت فعلی افغانستان را که میبینیم رو به روز به روز با وخامت میره گروه طالبا با گذشت هر روز حملات خود در نقاط مختلف افغانستان تشدید دادند و ما یک دو روز قبل تا امروز هم که ما تحولات افغانستان را تعقیب میکنیم چندین مراکز شهرهای بزرگ افغانستان به دست آوردن از جمله شهر شبرغان، سرپل کندوز، نیمروز یعنی شهرهایی است که طی دو سه روز قبل طالبا شعر مراکز شهرها را به دست آوردن وضعیت جنگی در افغانستان حاکم است نقض حقوق بشر، قتل افراد ملکی و افراد بیگناه توسط طالبا ادامه دارد وضعیت طوری پیش آمده که, که نیروهای امنیتی افغانستان متاسفانه نتوانستند به حد کافی در برابر, در برابر از خود مقاومت نشان بیتند. در کنار نیروهای امنیتی افغانستان خیزش های مردمی همچنان در برابر طالب مبارزه می‌کنند. خیزش‌های خیزش های مردمی از یک طرف امکانات خوبی به دسترس ندارند و از طرف دیگر از طرف حکومت مرکزی توجه جدی و همکاری های لازمی که باید صورت بگیره صورت نمیگیره این کمبود امکانات و مهمات برای خیزش های مردمی باعث سازی شده که صف اول مقاومت در برابر طالبان ضعیف شود و اینا هم ناگزیر شود که عقب نشینی بکنه و یا هم تسلیم طالبا شود به صورت کل وضعیت امروز افغانستان که میبینیم یک وضعیت کاملا جنگی هست رهبرای حق... احزاب سیاسی و رهبرای مجاهدین و حکومت مرکزی نشست ها و جلسات طی روزهای گذشته داشتند و تا هنوز نتایج جلساتشان در میدان نبرد دیده نشده طالبا به سرعت مراکز شهرها را به دست میگیرند و کنترل خود در نقاط مختلف افغانستان افزایش میدن شما بحث کردیم که بعضی از ولایت گرفته بعضی از ولایت نکات مهمی هست مقام ولایت و میدان هوایی هم ولایت در وضعیت کنونی فیلی افغانستان مسئله میدان هوایی حامد کرده میدان هوایی کابل هم در پیش هست که کشور ترکیه امنیت شبه در حال گرفتن است در حال مذاکره است نظر شما چی هست؟ به حیث یک قابع همو کشور نظر شما در این چی هست؟ خب در ماهای گذشته که جلسه رهبران اعضای ناتو در بروکسل برگزار شد در اونجا این موضوع مطرح شد که بعد از خروج آمریکا و اساکر ناتو از افغانستان وضعیت فرودگاه کابل چی میشه در اینجا توجه بالای ترکیه جلب شد ترکیه به عنوان یک کشور اکثریت مسلمان و عضو ناتو پیشنهاد شد و یا هم خود ترکیه ایرا پیشنهاد داد که موضوع تامین مسئولیت تامین امنیت میانه کابل به عهده بگیرد خب این مسئله زمانی مطرح شد که وقتی که تمام نیروهای خارجی از افغانستان بیرون شود اگر قرار باشه طالبا حملات خود ادامه بیتن و به پروسه صلح زیاد توجه نکنه و پروسه صلح افغانستان نتیجه نته پس وضعیت امنیتی مراکز دیپلماتیک و ارائه کمک های انسانی و بشردوستانه برای افغانستان چگونه میشه و روابطی افغانستان با جامعه جهانی قطع نشه ای روابط ادامه داشته باشه بنابراین این موضوع لحاظ و امنیتی تامین امنیتی فرودگاه کابل بسیار موضوع حیاتی و مهم است و نیروهای امنیتی افغانستان اینا فکر میکنند که توانایی شاید لازم نداشته باشه که مسئولیت یک فرودگاه کابل بگیره ولی به نظر ما نیروهای امنیتی افغانستان اگر حمایت درست صورت بگیره میتونه از عهده مسئولیت به ولی موضوع مدیریت فرودگاه و تامین امنیت فرودگاه کابل واقعا موضوع ساده ای نیست یه قسمی که در رسانه ها صحبت میشه خب چرا خود آیه های افغان نمیتونه تامین مسئولیت تامین امنیت ما یونا وایده بگیره موضوع وقتی که ما از میدان هوایی کابل صحبت میکنیم اینجا تمام پروازهای خارجی و بینالمللی از اینجا صورت میگیرد، تجارت افغانستان با جهان از اینجا صورت میگیرد و تمام مراکز دیپلماتیک در کابل موقعیت دارد و همچنان پروازهای مهم نظامی و استخباراتی و کشفی از این فرودگاه صورت میگیرد. بنابر این ملحوظ ترکیه به عنوان یک کشوری که عضو ناتو است و اکثریت مسلمان هست روابط دیرینه با افغانستان داره از لحاظ فرهنگی و سیاسی اینا نانقدر با تفاوت زیادی نداره مثلا روابط دیپلماتیک بیشتر از صد سال هست با بیان دو کشور وجود داره بنابراین ملحوظ نسبت به هر کشور دیگر ترکیه میتونه یک کشور گزینه بهتر و خوبتر برای تامین امنیتی فرودگاه کابل باشه <applause> در اینجا نظریات مختلف هست حکومت افغانستان تقریبا با, با بعضی بیاناتی را آمدگی خود نشان داده استقبال کرده از موضی ترکیه ولی طالبا هست که مخالف از این موضوع است طالب طالبا میگن که اگر قرار باشه ترکیه در اینجا در افغانستان به عنوان عضو یک ناتو ما به عنوان یک نیروی اشغالگر میبینیم در برابرشان چون که 20 سال قبل در برابر خارجی ها ما مقاومت کردیم در برای برابر ترکیه هم مقاومت میکنیم ولی از یک طرف طالب یک که بعضی پیام های نرمتر هم میده میگه ترکیه کشور مسلمان است ما روابط خوب با ترکیه داریم یعنی هدف طالبا به نظر ما این است که اینا میگن که بیا خب وقتی که ترکیه میخواهد افغانستان باشه بیا با ما مذاکره بکن نه با حکومت افغانستان بنابراین اگر ترکیه از لحاظ مجراهای دیپلماتیک و مذاکره اگر رای حل سیاسی را با طالب اگر پیدا بکنه باید یک رای حل سیاسی برسه قطعا حضور ترکیه در افغانستان به نفع مردم افغانستان خواهد بود و در تامین امنیت نه تنها فرودگاه کابل بلکه در کل در شهر کابل تاثیرات مثبتی خواهد داشت شما نظر به بحث های شما دیده میشه که نظر خود مردم افغانستان و حکومت افغانستان مثبت است اما نظر مخالفین دولت طالبان منفی هست اما طالبان می که مثل امریکا ترکیه هم با خودشان مذاکره کنه درباره این موضوع دقیقا دقیقا برداشت شما دقیق و دقیق است دوباره خیلی خلاصه میخوایم بعض از برسانیم که حکومت افغانستان شاید در یک وضعیت تنگ قرار گرفته در یک تنگا قرار گرفته به این آمادگی نشان داد ولی آیا حقیقتا حکومت افغانستان ایران میخواست یا نه یک سوال جدی است من هم نمیتونم یک دیدگاه روشن خود را این داشته باشم و بعضی از افراد مهم در حکومت افغانستان ممکن ممکن حضور ترکیه در افغانستان را به نفع بعضی از گروه های سیاسی و قومی تغییر بکنه. بنابراین اگر تا یک مدتی ما دیدیم که حکومت افغانستان از این ای موضوع سکوت اختیار کرد و خیلی دیرتر گفت که ما آماده هستیم و استقبال میکنیم از حضور ترکیه در افغانستان چون وضعیت جنگی طوری آمده حکومت افغانستان خودش نمیتونه کنترل را بدست بگیره حضور ترکیه در افغانستان به خاطر دوام نظام سیاسی فعلی و نظام جمهوریت که ایشان تعبیر میکنه خود حکومت افغانستان را زیادتر بالاش تاکید میکنه به نظر ما حضور ترکیه در افغانستان به نفع جمهوریت و به نفع مردم افغانستان هست و اگر صد فیصد مردم افغانستان به موافق نباشه ولی یک تعدادی هست مخالف ترکیه هم هست اونا به نظر من بیشتر کسایی هستند که با سیاست های بعضی از کشورهای منطقه از سیاست های بعضی کشورهای منطقه مثلا ایران و روسیه متاثر شده بلکه با رقابت های منطقه‌ای که ترکیه با کشورهای منطقه داره و اینا هم نمیخواد در افغانستان هم که حضور داشته باشه ولی در کل در یک جنبندی کلی میتونیم بگوییم که اکثریت مردمی افغانستان نسبت به ترکیه یک دید مثبت و یک دید خوب دارن و روابط تاریخی که ما بین افغانستان و ترکیه وجود داره و ترکیه بین اون یک کشور دوست و هم فرهنگ به طرفانه بدون از اینکه یک قوم و گروه سیاسی را حمایت بکنه بطرفانه با تمام مردم افغانستان روابط داشته و ارائه کمک از طرف ترکیه هم به مشکل بیطرفانه و صادقانه انجام یافته بنابراین یک میتونیم میره به یک قدرت نرم ترکیه تعبیر بکنیم که افغانستان مردم افغانستان دیدی مثبت نسبت به ترکیه دارن شما ذکر کردید که وضعیت وضعیت جنگی هست در وضعیت فعلی افغانستان پنج سال آینده افغانستان چگونه میبینید خب متاسفانه تحولات در افغانستان تاود پیش میاد که ما خیلی زمان یعنی ماهای آینده و روزهای آینده نمیتونیم پیش بینی بکنیم و خاطری که جنگ افغانستان نه جنگ بین خود افغان هست و صلحی که قرار باشه بیا نه صلح خود افغان هست درست است که جنگ و منازعات افغانستان جنبه داخلی داره ولی بهتر با جنبه منطقوی و جهانی داره کشورهای منطقه و استخبارات منطقه در جنگ افغانستان عملا نقش دارن و اینا گروه های نیابتی خودشون رو برای افغانستان میفرستن میتونیم سناریو های مختلف رو برای پنج سال آینده افغانستان ما پیش بین باشیم اگر قرار باشه که پروسه صلح افغانستان به یک نتیجه برسه میان گروه طالبا و حکومت افغانستان یک توافق کلی روی تقسیم قدرت و نظام سیاسی آینده افغانستان توافق کلی به وجود بیاید، ما خوشبین به نظر می که چنین چیزی شود و حداقل همین جنگ و خونریزی در افغانستان خاتمه پیدا بکنه و صلح و ثبات نسبی به افغانستان حاکم شود سناریوی دوم طوری است که اگر طالبا با حکومت افغانستان صلح نکنه پروسه صلح افغانستان به یک نتیجه نرسه متاسفانه یک جنگ فرسایشی طولانی در افغانستان ادامه پیدا میکنه این ممکن سالها طول بکشه جنگ داخلی و منجر به خانومان شدن و قتل مردم ملکی میشه که بیشترین ضرر این مردم ملکی از نهایی میبینه این دو سناریوی هست که ما پیش بینی میکنیم سناریوی سوم هم میتونه باشه که آمریکا دوباره به افغانستان توجه بکنه قسمی که ما را در سوریه دیدیم آمریکا فعلا سیاست جهانیش تغییر کرده که دیگر نمیخواه در داخل کشورها عملا اساکر و نیرو بفرسته عملا وارد جنگ شود و خاطر که تعمل خسارات مال مالی اقتصادی هنگفتی را متقابل شده در جنگ ها میخواه از, از راه دور تحولات و تحولات و تعادل کنترل بکنه یعنی yani اگر وضعیت به طور که فعلا حاکمه از افغانستان ادامه پیدا بکنه اگر طالبان در مراکز شهرها حمله بکنه بخواهد که در کلی افغانستان حاکمیت بکنن در وقت آمریکا وارد عمل میشه فقط با اجرای عملیات هوایی میتونه میخواه وضعیت یا تعادل بر هم بزنه به نفع حکومت افغانستان امروز هم ما میبینیم در شهرهای مختلف افغانستان که طالبا مراکز شهرها را بعد آورده و امریکا با خود تیارهای های بی پینجا و فرستاده و بمباردمان هم عملاً جریان داره به این شکل میخواه وضعیت طوری که فعلا حاکم فعلا وجود داره به این شکل ادامه بده این سه سناروی مشخص ما میتونیم برای افغانستان پیش بین باشیم به سوال آخری با گرفتن تامین امنیت میدان کابل ترکیه می تواند رول مهمی را در صلح آینده افغانستان بازی کند دقیقا اگر ترکیه مسئولیت تامین امنیت میدان های کابل بگیرد ما فکر میکنیم این مسئولیت تنها محدود به خود میدان نخواهد بود بخاطر خاطر که وضعیت جغرافیای کابل طوری است که هوایی در قلب کابل موقعیت داره یعنی فقط در بین مرکز شهر کابل موقعیت داره یعنی هر حمله که بالای شهر کابل صورت بگیره در عقل حمله بالای خود میانهوایی هم میتونه باشه بنابراین اگر به نظر ما بهتری است که مسئولیت تامین امنیتی خود شهر کابل اگر گرفته شود این میتونه بسیار مؤثر و مفید واقع شود و ترکیه از این طریق عملا در امور سیاسی افغانستان در پروسه صلح افغانستان مستقیما دخیل میشه و داخل شدن این ترکیه ترکیه با توجه به یک روابط سیاسی خیلی نزدیکی مثلا با پاکستان داره میتونه تاثیر گذار باشه بالای پاکستان و یک رای حل بین پاکستان و افغانستان هم پیدا شود اگر این طرح شود، یا باید دستاورد خیلی خوب و پیروزی کامل سیاسی برای ترکیه هم میتونه نباشه که باعث یک پرستیج خوبی برای ترکیه میشه و برای افغانستان هم که بعد از جنگ چل ساله باید منجر به یک سلف شود. امیدوار هستیم که چنین شود، ما خوشبین هستیم چون که ترکیه به عنوان یک کشور مسلمان و یک کشور قوی از لحاظ نظامی میتونه نقش مهمی در افغانستان بازی کنه خیلی لال محمد داماد بسیار تشکر از یک وقت بر ما بسیار تشکر روز خوش برتون می تشکر از دعوتتون سلام داشتین سلام